یک شاخه گل، برنامه شماره 79. ارکستر به رهبری آقای روح الله خالقی. دل کز بلا آسوده نیست، ای خوش آن دل کز بلا آسوده نیست، خالی از هر بوده و نابوده نیست. آزمون مرد این رنج و بلاست، آزمون مرد این رنج و بلاست، که این همه رنج و بلا بیهوده نیست. روی ناشسته ز اشک افسرده به، آهن است آن تیغ کان بزدوده نیست. روی ناشسته ز اشک افسرده به، روی ناشسته ز اشک افسرده به، آهن است آن تیغ کان بزدوده نیست. لذتی کاندر دم هوشیاری است، در یکی عمر خمارآلوده نیست. آنکه کام خویش می‌بیند همی، آنکه کام خویش می‌بیند همه، دیده‌ای دارد ولی بگشوده نیست.
گر به چشم بی‌نیازی بنگری، گر به چشم بی‌نیازی بنگری، هیچ کامی نیست کان ننموده نیست. ای دل از فرمان وجدان سر مپیچ، ای دل از فرمان وجدان سر مپیچ، زانکه نافرموده چون فرموده نیست. با همه آرامشی کاندر دل است، چشم همچون چشم من نغنوده نیست. این سیاهی که از قلم رانی کنون، این سیاهی که از قلم رانی کنون، دود دل باشد نفیسی دوده نیست. حلقه بر هر در زدم، دیدم در میخانه بود. در کفم هر صبح افتاد از گله پیمانه بود. جلوه‌گر از چهره پیر مغان دیدم نقش هر صورت، نقش هر صورت کاندر کعبه و بتخانه بود. نقش هر صورت کاندر کعبه و بتخانه بود.
چون فنای عاشقان را چون فنای عاشقان را شاه جان پروانه داد سوخت صد پروانه و سوخت صد پروانه و یک شمع را پروانه بود سوخت صد پروانه و یک شمع را پروانه بود. هزاران ساز در هر یک نوای مختلف جان دوست دلم وای وای وای
100,000 ساز و در هر یک نوایی مختلف چون آدم گوش جا چون آدم گوش جا یک ناله مستانه بودم آنجا حلقه بر هر در زدم دیدم در میخانه بود در کفم هر صبح افتاد دزگله در کفم هر صبح افتاد دزگلم پیمانه بود اما در کفم هر صبح افتاد از گله پیمانه بود آنچه بر من از جفای گنبد مینا گذشت کافرم گر هیچگه بر مردم دانا گذشت. آنچه از شادی به ما بگذشت بعد از سالها بود چون اندیشه‌ای که از ذهن نابینا گذشت. جان فدای همت آن باد که از آغاز کار جان فدای همت آن باد که از آغاز کار گر گذشت از نیک و بد مردانه بی پروا گذشت. دلبری داریم و جانی در رهش کرده فدا دلبری داریم و جانی در رهش کرده فدا کس نمیداند که در عشقش چه ها بر ما گذشت.
دلبری داریم و جانی در رهش کرده فدا، دلبری داریم و جانی در رهش کرده فدا. کس نمی‌داند که در عشقش چه ها بر ما گذشت. پیوسته دلت شاد و لبت خندان باد. شاخ گلی که نثار شد شماره 79 بود که با شرکت آقایان کسایی، گلپایگانی و حبیب الله بدیعی در استودیوی گلها تنظیم یافته. اشعار از استاد سعید نفیسی و شادروان حاج میرزا حبیب خراسانی. آهنگ چهارگاه از آقای بحرینی پور. گوینده روشنک.